در مواجهه با حملات PSVT، مانورهای تحریک سیستم عصبی واگ با اولویت برای خاتمه آریتمی قبل از تزریق دارو انجام میشه. ماساژ سینوس کاروتید و مانور والسالوا نمونه‌هایی از افزایش ناگهانی عملکرد پاراسمپاتیک هستند. سلام، من دکتر فرجام از کانال ECG کلینیک هستم. امروز با هم اثر ماساژ سینوس کاروتید بر خاتمه حمله تاکیکاردی قلبی در یک جوان رو بررسی می‌کنیم و یافته‌های مرتبط با اون رو با هم مرور می‌نماییم. نوار قلب بیمار نشانگر حمله نرو QRS تاکیکاردیه. رابطه 1:1 بین امواج P و QRS دیده میشه و همانطور که ملاحظه میکنید سایکل لنگث آریتمی 353 میلی ثانیه هستش. فاصله کمپلکس QRS تا شروع موج P حدود 180 میلی ثانیه و موج P تا QRS بعدی چیزی حدود 166 میلی ثانیه هستش. این مقادیر نشون میدن که ما با یک آریتمی سوپراونتریکولار از نوع لانگ RP شورت PR مواجه هستیم. تشخیص های افتراقی این نوع آریتمی ها غالباً در 3 زیرگروه تقسیم بندی میشن: Atypical AVNRT، AVRT با دخالت راه فرعی از مسیر رتروگرید و با خصوصیت اسلو کانداکشن، و نهایتاً تاکیکاردی دهلیزی که میتواند از مسیر فست یا اسلو در AV نود به بط منتقل بشه. باید ببینیم که با ماساژ سینوس کاروتید آریتمی بیمار خاتمه می‌یابد یا تنها به صورت موقت پاسخ بطنی کاهش یافته و مجدد با قطع ماساژ به حالت قبل برگشت میکنه. در صورت خاتمه آریتمی متوجه باید باشیم که مدار آریتمی به AV نود وابسته بوده، زیرا تشدید عملکرد واگ با کاهش ناگهانی سرعت و یا بلوک موقت در AV نود به خاتمه آریتمی منجر شده. پس از اون باید ببینیم که کدام جزء دهلیزی یا بطنی آخرین فعالیت قلب در زمان تاکیکاردی بوده. در AVNRT اثر واگ می تواند بر روی هر دو راه فست و اسلو اثر کنه. اینکه در کدام مسیر بلوک و خاتمه آریتمی رخ میده به زمان ماساژ و خصوصیات الکتروفیزیولوژیک بیمار وابسته است. لذا خاتمه آریتمی به موج P یا QRS هر دو محتمل است. در آریتمی های ارتودرومیک AVRT با تحریک شدید واگ و بلوک در AV نود آریتمی قطع میشه و آخرین سیگنال ثبت شده میتواند کمپلکس بطنی باشد. ولی اگر آریتمی با موج P خاتمه پیدا کنه بیشتر تایید کننده AVRT هست. این یافته به این معناست که راه فرعی کمتر از تحریک پاراسمپاتیک اثر پذیرفته و فرصت هدایت به دهلیز از مسیر راه فرعی وجود داشته و لذا شما امواج پی را میبینید که دیگر از مسیر AV نود به بطن بر نگشتند و آریتمی خاتمه یافته است. در این حالت شکل موج پی بسیار کمک کننده است. اگر شکل موج پی تظاهرات شروع فعالیت از اطراف سینوس کرونر رو نداشته باشه، تشخیص AVRT با توجه به قرارگیری راه فرعی در قسمت‌های مختلف قلب به خصوص در سمت چپ بیشتر مطرح میشه.
شکل موج P در کانسیلد اکسسوری پتوی ها یه پوستروسپتال AVNRT و تاکیکاردی های دهلیزی اون ناحیه به صورت امواج نرو و منفی در لیدهای تحتانی 2، 3 و AVF، موج پی منفی در لید 1 و موج پی ایزو مثبت یا مثبت در ویوان و امواج پی منفی در V4 تا V6 قابل مشاهده است که البته در بیمار ما مشاهده نمیشه و در مورد این مورفولوژی پی در نوارهای آینده به اون خواهم پرداخت. چنانچه به دنبال ماساژ سینوس کاروتید آریتمی قطع نشه و تنها پاسخ بطنی کند گردد، امواج پی بیشتری قابل مشاهده هستند و عملاً آریتمی تحت تأثیر قرار نمیگیره. این یافته در تاکیکاردی های دهلیزی مشاهده میشه و بر اساس مورفولوژی موج پی میتوان به محل تولید تاکیاریتمی دهلیزی تا حدود زیادی پی برد. البته باید به یاد داشت که گزارشاتی وجود دارد که در تاکیکاردی دهلیزی که منشأ اونها از نزدیک AV نود باشه، ماساژ سینوس کاروتید میتواند به خاتمه آریتمی منجر شود. این یافته نادر هست و به صورت اتفاقی ممکنه با این نوع آریتمی مواجه شوید. در مواردی که آریتمی با مکانیسم اتوماتیسیته وابسته به AV نود باشه، یعنی جانکشنال تاکیکاردی، ماساژ سینوس کاروتید به صورت موقت ریت آریتمی رو کاهش میده ولی سبب خاتمه اون نمیشه و با اتمام ماساژ دوباره آریتمی سرعت میگیره. بنابراین مشاهده نمودید که در پاسخ به ماساژ سینوس کاروتید نه تنها باید به پاسخ درمانی توجه کرد، بلکه عدم خاتمه و یا نحوه خاتمه آریتمی میتواند کلیدهای تشخیصی مهمی را در اختیار شما قرار دهد. در اینجا دوباره به نوار قلب از نزدیکتر نگاه کنیم. همان گونه که میبینید آریتمی به موج پی خاتمه یافته است. مورفولوژی موج پی در لیدهای تحتانی 2، 3 و AVF مثبت و در لید 1 و AVL منفی و در لیدهای پرکوردیال V1 تا V6 به صورت مثبت هستند. از طرفی به نظر موج P برود هست. تمامی یافته‌ها نشون میدن که شروع فعالیت دهلیز در آریتمی از قسمت پوستریور دهلیز چپ و در قسمت‌های فوقانی و لترال اون شروع میشه، یعنی جایی که با لترال رینگ میترال منطبق هست. همان گونه که میبینید پس از خاتمه آریتمی در موج پی سینوسی موج دلتا مشاهده نمیشه و این نشان دهنده عملکرد یک سویه و تنها رتروگرید راه فرعی هست. خصوصیت این راه فرعی از نوع اسلو کانداکشن اکسسوری پتوی بوده و به خوبی در مطالعه الکتروفیزیولوژی ابلیشن موفقیت آمیز برای اون انجام شد. قبل از خاتمه آریتمی به تشخیص افتراقی آریتمی های سوپراونتریکولار از نوع لانگ RP شورت PR توجه کنید. در مورد آریتمی PJRT در آینده توضیح خواهم داد. در این آریتمی یک راه فرعی با سرعت هدایت آهسته و خصوصیات دکرمنتال وجود دارد و غالباً در کودکان و نوجوانان و در دوره‌های زمانی طولانی دیده می شود. این راه فرعی غالباً در ناحیه پوستروسپتال راست و در اطراف سینوس کرونر قرار گرفته است و نام آن یادآور یک سیر تاریخی از زمان شناسایی در دهه 60 قرن 20. در آینده بیشتر در مورد اون با هم صحبت خواهیم کرد. سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. نظراتتان را با من در میان بگذارید. مواظب خودتون باشید و به امید دیدار.